سلام دوستان، من سالی هستم از پیج آسترو فارسی سالی با یک هوروسکوپ هفتگی دیگه که مربوط به هر ماه تولد و هر نشان تولد میشه که جدا براشون توضیح میدم. این هوروسکوپ مربوط میشه به دوشنبه 3 خرداد تا یکشنبه 9 خرداد 1400. بریم ببینیم این هفته چه خبره. دقت کنید قبل از شروع هر ماه تولد صدای زنگوله رو میشنوید و نشانش رو هم میتونید توی تصویر ببینید. نشان قوچ فروردین. دوشنبه و سه‌شنبه شما بیشتر تحت تاثیر احساساتتون هستید. یه لحظه عشق رو میخواید، یه لحظه لذت رو میخواید، احساساتی میشید، رمانتیک میشید، میل به اجتماعی بودن رو دارید و بعد از اون طرف بد اخلاق و بیخیال میشید. به هر حال باید خودتون این بالانس رو ایجاد کنید. اگر توی یک رابطه سالم هستید شاید یک کمی ناخوشایندی رو تجربه بکنید، اما بدونید که این دائمی نخواهد بود و بالانس میشه. از طرفی اگر یک رابطه ناخوشایندی هستید ممکنه توش بی‌وفایی و بی احترامی و رنج رو ببینید. چهارشنبه تا یکشنبه تصمیم میگیری که سبک زندگی تو یهو تغییر بدی. میتونه توی استایلت باشه، تو غذا خوردنت باشه، تو اون رفتارت باشه و نوع برخوردت با اطرافیانت حتی باشه. ولی به یاد داشته باش چون در حال کارما هستیم ما الان که مربوط به پست ساترن برگشتی میشه، بنابراین باید با توجه به شهود، آرامش و یک حس مسالمت آمیز بری جلو. خرید و فروش، مذاکره و کارهایی که مربوط به عدد و ارقام میشن که برای شما سودآور هم هستن، الان تایم خوبی هستش که بخواید براش برنامه ریزی کنید یا بذر پاشیش رو انجام بدید. اما فراموش نکنید هیچ وقت به خودتون اجازه ندید که حس خودپسندی و یا خودخواهی درونتون ایجاد بشه. شما فردی مهربان هستید، سعی کنید دلسوزانه به اطرافتون نگاه کنید. نشان تارس اردیبهشت. دوشنبه تا چهارشنبه روابط صمیمی شما ممکنه که رو به سردی بره از نظر عاطفی. حتی ممکن هستش که از درون احساس گناه، ترس یا مجبور شدن به انجام مسئولیت هایی که به شما آسیب های احساسی رو میزنه داشته باشید. یک کار سنگین یا یک کاری که مثل مطالعات، تحقیقات میمونه وقت شما رو بیش از اندازه میگیره و اون لذتی رو هم که باید ببرید رو نمیبرید. عدم صمیمیت و حمایت عاطفی میتونه باعث بشه که شما حس غمگین رو داشته باشید. اما بهترین روش برای کنترل این مسائل عاطفی کنترل خودت هستش. باید صبر کنی. حتی اگه ممکن بود یه جای نیاز به فداکاری باشه فداکاری بکنی، اعتماد به خودت و معبودت داشته باشی و گذشت رو هم پیشه کنی. پنجشنبه تا یکشنبه حس شور، شجاعت معنوی در تو ایجاد میشه. حس این که من میتونم از پس یک سری از مشکلات بر بیام، دفاع کنم. حتی شاید بری وارد یک مسئله بشی و مبارزه کنی، حتی مسائل حقوقی دفاع کنی که اون شایستگی خودت رو نشون بدی و یک جذابیت مغناطیسی رو در خودت ایجاد کنی که سرچشمه از اعتماد به نفس تو باشه. این خیلی خوبه، ولی حواست باشه که کارما بر خودت نسازی و حتی مسائل رمانتیکی و احساسی تو، مسائل کاری تو توی این قضیه ماجراجویی هستش دیگه. در واقع مثل میمونه که من تمام تلاشم میکنم، مبارزه میکنم با هر چیزی که سر راهم بیاد تا برم به اون موفقیت رو برسم. برای شما هفته‌ای پر هیجان و پر از کند و کاو و تلاش خواهد بود. پس صبور باشید، حسابی پاکسازی کنید، برنامه ریزی کنید و طبق تمرکز بر برنامه ها و اهدافتون پیش برید. نشان دوقلو خرداد. شما خردادی ها که لرد خودتون رو در نشان دوقلو در 29 می هم به حالت برگشتی تجربه خواهید کرد. این میتونه یک تجربه خوبی برای شما باشه. تعاملات شخصی شما از دوشنبه تا چهارشنبه شدیدتر میشه، هیجان انگیزتر میشه. حس این که من باید از طریق روابط اجتماعیم یک افزایش قدرت، افزایش اون اعتماد به نفس و بالا رفتن جایگاهیم رو تجربه کنم. یک حس شجاعت و ابتکار عمل در وجود شما شعله ور خواهد شد که براتون خیلی مثبته، چون یه جورایی انگار خودتون رو پیدا میکنید. زمانی
زمان خوبی برای انجام سرمایه گذاری مالی جدید یا مشارکتی و هر پروژه جدیدی که یک طبیعت رقابتی و فیزیکی رو داشته باشه و البته خلاقانه هستش این هفته برای شما. شما سرنوشت خودتون رو به عهده دارید که تصمیم بگیرید کدام مسیر رو میخواید برید. پس از این سردرگمی ها خودتون رو نجات بدید. پنجشنبه تا یکشنبه زمان خوبیه که اگر کسی رو دوست دارید، اگر میخواید احساسات و عواطفتون رو به کسی نشون بدید، قرار ملاقاتی بذارید، این کار رو انجام بدید. شما شاید در مورد اون شخصی که میخواید باهاش حالا ارتباط برقرار کنید یا باهاش ارتباط اصلا داشتید یا دارید، طی یک سری مسائل راحت تر برخورد میکنید، حرفتون رو میزنید، اون نظرتون رو میدید. اگر شما کاری رو انجام دادید و توقع یک قدردانی رو داشتید و ندیدید، تو این هفته از شما قدردانی خواهد شد. تجارت و مذاکره به دلیل اون سبک ارتباطات مسیر صاف، چشمانداز دور، ممکن هستش یه خورده ریسک باشه. بنابراین حسابی چک کنید، چون ما مرکوری برگشتی رو داریم تو 29 می و همین ممکنه که یک سری از اختلالات ایجاد بشه که من در موردش وایس هم خواهم گذاشت. بنابراین دبل چک کنید و مراقب باشید. نشان خرچنگ تیر. دوشنبه تا چهارشنبه شما افزایش احساسات دارید، یعنی حساسیت‌های عاطفی، رمانتیک بودن، در برقراری ارتباطات عاطفی با اطرافیانتون، پارتنرتون، بچه‌تون، اعضای خانواده، دوست و هر کسی که دور و برتونه. زمان خوبی که هستش که این احساساتتون رو به اشتراک بذارید، مثل نوشتن کلمات، مثل یه مسیج، یه زنگ، یه تکست. به هر حال باید اونها رو بروز بدید بیرون و اون گشودگی روی شما، درک شما رو تبدیل به یک دوست واقعی میکنه و باید الان تایمشه که اون رو ارتقا بدید. از پنجشنبه تا یکشنبه یک جذابیت مغناطیسی قوی عجیبی در شما ایجاد میشه که نه تنها اطرافیانتون رو به خودتون جذب میکنید، بلکه یک حس معنوی دلسوزانه هم در شما افزایش پیدا میکنه البته، بلکه انرژی های مثبت اطراف رو هم جذب میکنید. اما یه نصیحتی برای این دسته از افرادی دارم که هنوز پاکسازی ذهنشون رو شروع نکردن، هنوز منتظرن یک اتفاق بیفته و ذهن خودش پاک شه. اونها بیشتر جذب منفی ها رو خواهند داشت. پس تلاش کنید برای پاکسازی کردن ذهنتون، اون بستر رو آماده کنید و از این جذابیت استفاده کنید. اون شجاعت معنوی شما به قدری قدرتمند میشه که حاضر هستید با هر منفی بجنگید. بنابراین استوار بایستید و تا جایی که میتونید برای خودتون برای سالهای آینده حسابی کارمای مثبت بسازید. نشان لیو مرداد. از دوشنبه تا چهارشنبه بیشتر دنبال قلبتون میرید، خواسته های قلبتون، اینکه حس‌های من رو به سمت مثلا مسائل عاطفی و عاشقانه میبره، یا مسائلی که بیشتر برگردم و خودم و ارزش هام رو بشناسم، بیشتر لذت ببرم. در این بین احساس قدرت، اعتماد به نفس، احساس جذابیت استایلی و سکسی میکنید. احساس میکنید که از نظر جسمانی و روحانی محبوب هستید. دقت کنید که حواستون باشه که یه وقت خودشیفته نشید. اگر شما توی پروژه‌ای هستید، یک مشارکت کاری هستید و کارهای خلاقانه و مالی هم انجام میدید، این حس اعتماد به نفس اینجا میتونه خیلی کمکتون بکنه. اگر میخواید خودتون رو تبلیغ کنید، جای نشون بدید، کارتون و بیزینستون و اون پروژه‌تون رو، الان تایم خوبی هستش. پنجشنبه تا یکشنبه هماهنگی در روابط شما ایجاد میشه که به احتمال زیاد اگه فردی که مثلا خجالتی باشه، مثلا میره بیرون، از اون خونه خودش خارج میشه، از اون تنهایی خودش خارج میشه، از اون تکرارها و درجا زدنها خارج میشه. تایم خوبی هستش اگر میخواید قرار ملاقات بذارید، اگر میخواید یک رابطه‌ای رو برقرار کنید، اگر میخواید خواستگاری کنید، خواستگاری برید، خواستگار بیاد، تایم خیلی خوبی هستش و سعی کنید که گفتگو با عزیزان رو توی این یکی دو روز آینده قبل از 29 می اگر مسائل مهمی هست که میخواید صحبت بکنید انجام بدید، چون بعدش ممکن هستش که ایجاد واکنش‌های دفاعی بشه. مثلا یک مراسمی، خواستگاری، چیزی پیش بیاد و یه نفر مثلا مخالف باشه و بخواد هی پافشاری برای مخالفت بکنه، ولی خب اینها درست میشه، اینها ثابت نیستن و از بین خواهند رفت و درست خواهند شد. نگران نباشید. نشان خوشه شهریور.
شما شهریور ماهی های مهربان و فداکار. دوشنبه و سه شنبه تفکر درهم یا قطبی میتونه مشکلات روزمره شما رو دشوار کنه. یک اختلاف نظر یا یک بلا تکلیفی ذهنی که بکنم نکنم، بگیرم نگیرم، انجام بدم ندم. شما خودتون خوب میدونید که چطوری بتونید از پس این بلا تکلیفی های ذهنی خارج بشید. شما اهل بحث و مذاکره هستید، پس حساسیت هاتون رو کنار بذارید. یک تمرین پربارتری رو شروع کنید از لحاظ ذهنی، از لحاظ صحبت کردن، فن بیان. حتی اگر میخواید یک کار خلاقیتی رو شروع کنید، برید برای مربیگری، برید برای دوره‌های معنوی، یوگا، مدیتیشن و احساسات درونی خودتون رو از این طریق کنترل بکنید. چهارشنبه تا یک شنبه باید احساس دلبستگی ها، عاشقانه ها، حالا فرزند، همسر، خانواده، احساسات معنوی خودتون رو تقویت کنید، چون این انرژی اشتیاق بیشتری رو به شما میده که اون رویاهاتون رو تعقیب کنید، اون آرزوهاتون رو پرشورتر تعقیب کنید. روابط عاشقانه شما به مرحله لمس جادویی میرسه، حس خوب میرسه، در حالی که شما از یک جذابیت کاریزماتیک برخوردار هستید که اینجا فعال میشه و شما رو تبدیل میکنه به یک گوله جذب. فقط روی اهدافتون که هم اخلاقی هستن، هم حسی هستن، هم مثبت خواهند بود، پایدار بایستید، بجنگید و کم نیارید که موفقیت از آن شما خواهد بود. نشان ترازو مهر. دوشنبه تا چهارشنبه به دلیل صبر، عزم راسخ، احساس وظیفه قوی، زمان پیشرفت مداوم و پشت سر همه شماست. در واقع یک تمرکز روی اهداف و برنامه هایی که دیگه قرار نیست از مسیر خودتون منحرف بشید. شاید این حس برای شما تکراری باشه و زمان هیجان انگیزی نباشه، اما هنوز برای شما مهم هستش و نیاز به سخت کوشی و تلاش شما داره برای ساختن اون پایه های امن برای آینده‌تون. بیشتر باید کوشش کنید، زحمت بکشید و قدردانی و پاداش هم فراموش نشه از کسانی که باشون کار میکنید، همکاری میکنید، یا حالا توی زندگی روابط عاطفیتون هم به همین شکل هستش. یعنی خودخواهانه رفتار نکنید. پنجشنبه تا یک شنبه با احساسات خودتون در ارتباط خواهید بود، با شهودی که به عین میبینید. زمان خیلی خوبی برای معاشرت، دوستیابی هستش. جذابیت و مهارت‌های اجتماعیتون بالا میره. زمانی هستش که میتونید درخواست لطف کنید، درخواست وام بکنید، توجهتون به سمت معامله ها و مسائل کاریتون بره. شما به زیبایی سیرت و صورت خودتون پی خواهید برد و اعتماد به نفستون تقویت میشه. برای کسی که دوستش دارید هدیه بخرید و از خوبیایی که اطرافیانتون بهتون میکنن قدردانی کنید. ممکنه تو این هفته برید به سمت کارهای مد و زیبایی و هنری و جواهرات و رسیدن به خودتون که یک امر عادی هستش و شاید نیازی که به خودتون برسید. پس یادتون نره که همونقدر که به ظاهر میرسید به ذهنتون هم رسیدگی کنید. پاکسازی کنید، برنامه‌ریزی کنید و هدفتون رو مرتب در ذهنتون پررنگ کنید. نشان عقرب آبان. دوشنبه تا چهارشنبه میل به برقراری ارتباطات صمیمی، دوستانه و یا حتی روابط جنسی در شما افزایش پیدا میکنه و یک حس اشتیاق و حس محبوب بودن در شما باعث میشه که خودتون رو تحسین کنید یا از طرف یک نفر تحسین بشید که همین براتون جذابه و ممکنه که اعتماد به نفستون بالا بره. حواستون باشه که خیلی خودپسندانه عمل نکنید. اما زمان خوبیه که اگر میخواید وارد رابطه بشید، اگر میخواید سرگرمی بر خودتون درست کنید، کاری درست کنید که خلاقانه هستش، تایم خوبیه. پنجشنبه تا یک شنبه زمان ایدئالی برای عاشقان است. شما حتی ممکن هستش وصل بشید به اون زنجیره الهی و عاشقانه پیش برید و یک سطح بالانس و هماهنگی رو در زندگی معنوی و زندگی روتینتون ایجاد بکنید. روح خودتون رو پیدا میکنید و حتی به خواسته های دیگران که براتون اهمیت قائل هستن، دوستتون دارن، بیشتر توجه میکنید و بیشتر لذت میبرید از همنشینی با اونها. اعمال خیرخواهانه نسبت به مسائل شما پیش روی میاد، یعنی جلوی پاتون میاد که شما باید از این انرژی تسکین دهنده و شفابخش استفاده بکنید. قدم های خیر بردارید. اگر
نمیتونید حتما یه کار خیلی بزرگ انجام بدید، اطلاعات و آگاهیتون رو اشتراک بذارید، احساسات مثبتتون رو اشتراک بذارید، از حس گناه دوری کنید و تا جایی که میتونید حس امنیت و آرامش خاطر رو در خودتون ایجاد بکنید. نشان کماندار آذر: دوشنبه و سه‌شنبه فرآیندهای فکری و منطقی شما به قدری حساس میشه که همراه با تخیل و حساسیت‌های شما ادغام میشه و درک اطراف رو برای شما دشوار میکنه. شما به هر حال ماه گرفتگی رو در 26 می با خودتون دارید. ماه گرفتگی که سرخ هست و به نام ماه گرفتگی خونین نامیده شده. به هر حال این ماه گرفتگی در خانه شما اتفاق میافته و ممکن هستش دچار وهم، خیال پردازی، حسهای گیج کننده بشید، مخصوصا در ارتباطاتتون، سوء تفاهم ها، حس انزوا طلبی یا تنهایی پیش بیاد. به هر حال قرار گرفتن بیش از حد در معرض افراد منفی باعث میشه که شما ضعیف بشید از درون اساس. اما اگر شما مسیر خودتون رو پیدا کرده باشید، در مسیر درست باشید، عقب نشینی نخواهید کرد و درست و مستقیم پیش خواهید رفت. بنابراین روی ذهنتون کار کنید و اجازه ندید کسی از این سپر طلایی و نورانی شما رد بشه. چهارشنبه تا یکشنبه تمرکز بر شخصی ترین زمینه‌های زندگی شما خواهد بود. شما به خانه، احساسات، عواطف، روابط نزدیک، مخصوصا در خانم ها این شدیدتر خواهد شد و عمیقاً توی زندگیتون این رو حس خواهید کرد، این حساسیت ها رو، این تمرکز بر این مسائل رو، و مثل جوشیدن یک انرژی که میدونید مثبته ولی حس منفی دارید، اما حواستون نیستش که قرار یک تعادل عاطفی، یعنی یک غیر منطقی تبدیل بشه به منطقی، یک سرد تبدیل بشه به گرم، در جریان هستش. پس تا جایی که میتونید تمرکز روی مثبت ها داشته باشید و اجازه ندید این انرژی های منفی وارد شما بشن. شما در مرحله هستید که باید سربلند از این فراز و نشیب ها رد بشید و این تاثیر در همه ابعاد زندگی شما خواهد بود. شما تحت تاثیر این ماه گرفتگی همه نشان ها، این فشارها و تنش‌ها رو دارن. ممکنه شما بیشتر داشته باشید، ولی اگر آگاهانه جلو بری خیالت راحته که قراره یک اتفاق بزرگ رو رقم بزنم، پس من موفق خواهم بود. نشان کپریکورن دی: دوشنبه تا جمعه عزم راسخ، اخلاق گرایی شما قوی میشه و هدفتون رو رأس ذهنتون قرار میدید و میگید که من باید با تمام قدرت بهش برسم. احترام، درک متقابل روابط براتون خیلی مهم میشه، مخصوصا در آقایون، و احساس میکنید که اگر من قراره محبوب باشم، دیده بشم، باید اون احترامی که میذارم رو بگیرم. یعنی یه جوری انگار به خودتون برمیگردید، اون زنگوله تو ذهنتون زده میشه که توی هر مسئله از زندگیم، شغلی، عاطفی، باید دیده شدن رو داشته باشم و اون احترام رو دریافت کنم. بنابراین شما میتونید توی مسائل شغل‌های جدید، کسب و کارتون ارتقا بدید یا اصلا شروع کنید یه کار جدیدی رو انجام بدید یا شغل قدیمیتون رو ارتقا بدید که ممکنه مسئولیت پذیریتون بیشتر بشه، یعنی مسئولیتاتون بیشتر بشه، اما استرس رو بذارید کنار، مسئولیت‌ها رو به عهده بگیرید و از این زمان موفقیت و انرژی مثبت برای خودتون یک عزت نفس بالا، یک لول و سطح بالاتری رو بسازید. شنبه و یکشنبه ممکن هستش که یک سری عارضه ها، پیچیدگی ها توی روابط، مسائل کاری پیش بیاد که شما رو یک حس تحت تاثیر یک حس وسواس و شیفتگی و حسادت و اینا رو بده. یعنی خودتون هم نمیدونید حس از کجا داره سرچشمه میگیره، اما شما قدرت کنترل این مسائل رو دارید. فقط سعی کنید که حریم خصوصیتون رو حفظ کنید و درگیری های شخصی رو ایجاد نکنید. با این مسائل کنار بیایید و از این دشواری ها رد بشید. شاید ممکنه اینها به دلایل اون کارماهایی باشه که از سالهای قبل باهاتونه، اما شما میتونید بر اونها غلبه کنید. سعی کنید قدم‌های خیر و کارهای خیرتون رو بیشتر انجام بدید و ترک عادت‌های غلط رو هم از نظرتون خارج نکنید. عقاید کهنه رو کنار بذارید و دنبال اتفاقات جدید و مثبت باشید توی زندگیتون. نشان آکواریوس، بهمن:
دوشنبه تا چهارشنبه میل روزافزون برای برقراری ارتباطات اجتماعی و لذت بردن باعث میشه که یکی از بهترین زمانهای سال رو برای خودتون برای دوستیابی برقراری ارتباط داشته باشید. اما دقت کنید که این میل ممکنه شما رو به سمت کارمای منفی ببره، چون بیش از اندازه حرص برای دیده شدن، برای اینکه کسی نیاد پاشو جای من بذاره، من لولم سطحم برقرار باشه، کسی حالا بهم خیانت نکنه و باعث میشه که شما پشت کسی حرفی بزنید یا قضاوت غلطی بکنید، حتی توی فکرتون، و اون رو هی بخواید به اطرافیان القا کنید، باعث میشه که شما یه کارمای منفی و سخت برای خودتون بسازید. پس بیاید روی اینها کنترل داشته باشید. شما فرد جذابی هستید. اگر شما با اون محبوبیتی که دارید و حسهای خوبی که دارید پیش برید، مطمئناً جایگاه خوبی و موفقیت‌های خوب اجتماعی رو خواهید داشت. روابط عاطفی و عاشقانه شما هم تا قدری شکوفا میشه. حتی ممکنه توی مسیر قرار بگیرید که همسفر روح واقعی خودتون رو پیدا کنید که میتونه یک همسفر به عنوان یک دوست باشه و یا به عنوان یک همسر باشه. از پنجشنبه تا یک شنبه هم با توجه به نفوذهایی که دارید از طریق ارتباطات دوستانتون، یک سری اطلاعات و آگاهی به دستتون میرسه که شاید درست نباشه. پس خیلی دقت کنید و سریع وارد عمل نشید. میل به استراحت و آرامش در شما زیاد میشه. معاشرت‌های مداوم ممکنه یک سری استرس ها رو در شما زیاد کنه و یک سری استرسات رو اصلا کم کنه. این هماهنگی رو شما درون خودت ایجاد میکنی. توانایی بیشتر در ابراز عشق، علاقه شما به روابط صمیمیتون به صورت چشمگیری بالا میره و دیده میشه و پیوندهای نزدیکتر و بهره‌مندتر رو هم تجربه خواهید کرد. شما دارای مهارت برقراری اجتماعی هستید و تو این 2.5 سال آینده هم از این انرژی سرشار خواهید بود. پس تا میتونید توی مسائل کاریتون، ارتباطات دوستانتون، ارتباطات کاریتون از این انرژی استفاده کنید و سعی نکنید که با انرژی‌های منفی و یا خودخواهانه یک کارهای بد برای خودتون بسازید یا اصلا این انرژی ها را در خودتون از بین ببرید. نشان ماهی اسفند، دوشنبه و سه‌شنبه میتونه اختلاف نظری رو در شما ایجاد کنه، این تعاملات، که هم تضعیف روحیه داشته باشید، هم بد اخلاقی کنید. تعصبات عاطفی شما ممکنه که بر افکار شما تاثیر بذاره در استدلال فکری در مورد مثلا یک احساسی که به یه شخص خاصی دارید یا یک موضوعی که دارید. بهترین استفاده از این انرژی متشنج برای شما کار سخت ذهنی هستش. خودتون رو باید مشغول کنید. ایده های فکری که به ذهنتون میاد رو ازش استفاده کنید و از حاشیه های این چنینی فاصله بگیرید. حتی میتونید اگر خانه‌دار هستید یا کار خونه میکنید یا محل کارتون رو آقا خانوم هم نداره، بلند شید وقتتون رو سرگرم کنید با نظافت کردن، سرگرم پروژه‌تون کنید. اگر نمیتونید تمرکز کنید، پاشید یه جایی رو تمیز کنید. بذارید ذهنتون و فیزیکتون فعال باشه. چهارشنبه تا یک شنبه باید احساس قدرت و شجاعت رو در خودتون ایجاد بکنید و از این تضعیف روحی و احساسی خارج بشید. شما نیاز به اون تحرک دارید. ابتکار عمل رو باید خرج کنید. باید اشتیاق رو در خودتون ایجاد بکنید. از غریزه سریع این که من سری برم سراغ روی جنگجویتون، سری برم جنگ کنم، سری برم حالا نزا رو داشته باشم، دور باشید. اون حس دفاعی خودتون رو آروم کنید، مخصوصا از محیط خانه و خانواده، چون ممکنه آسیب رسان باشه. زمان خوبی اتفاقا هست برای بهبود روابط با شریک زندگیتون، با پدر، مادر، اطرافیانتون. و حتی اگر شما دنبال یک نفر میگردید که همراهتون باشه، الان بیاید انرژی خوب رو جمع کنید و یک فرد خوبی رو برای خودتون تصور کنید و اون رو پیدا کنید توی زندگیتون و ازش استفاده کنید توی این مسیر، از همراهیش استفاده کنید توی این مسیر، از انرژیش استفاده کنید. شما میتونید به راحتی با کنترل این مسائل و پاکسازی جذابیت رو در خودتون زیاد بکنید و تبدیل به آهنربای جذب بشید. پس اشتباه نکنید، مواظب خودتون هم باشید. خب، برای تک تک نشانها و ماهای تولد آرزوی اول سلامتی، صلح و نور می کنم و بعد آرزوی رسیدن به تمام اهداف و خواسته هایی که به صلاحتون هستش، به امید معبود عشق الهی.